ما فقط برینمون مموری نداره، با تک تک و تمام سل‌های بادیمون مموری داره. همشون حافظه داره. همش حافظه داره. ما همه فکر میکنیم فقط همین یه دونه مموری سنتر که پشت سر ما باشه، ما همه مموری ما اونجاست. شما با توجه به تجربه علمی که دارین، دوست دارم این رو برای ما توضیح بدین که این فرکانس ها چجوری، بالاخص فرکانس هایی که ما بهش میگیم ما تو فرکانس ترسیم، تو فرکانس عشقیم، اینها تفاوتاش چیه و اصلا چجوری کار میکنه؟ خب احساس گناه اون چیزی نیست که من دوست دارم. اصلا ازت نمیخوام ایمیدیتلی از احساس گناه بری احساس لاو، چون اصلا این اتفاق نمیفته، چون سویچینگ بین این دوتا خیلی کار داره. تو 200 میخوای بری تو 500، خیلی پله با بری بالا. این جایی که تو وایسادی فقط اینا هست. اگر که یه چیز بهتر میخوای جاتو عوض کن. به پادکست هیچ مگو خوش اومدید. ما اینجا کنار همیم تا درباره سفرهای درونی، ذهن آگاهی، مدیتیشن، فیزیک کوانتوم، روح و انرژی حرف بزنیم. با میهمانان درباره لحظاتی صحبت کنیم که سکوت تبدیل به صدا میشه و آگاهی در سطحی عمیق‌تر به خودش شکل میگیره. من علی هستم با پادکست هیچ مگو و امروز میزبان دکتر کیمیا قلخانی هستم، پروفسور و عضو هیئت علمی دانشگاه مکمستر کانادا و پژوهشگر در حوزه نوروساینس. دکتر کیمیای عزیز، خوشحالیم که در استودیو هیچ مگو همراه ما هستیم. سلام علی، خیلی ممنون که من دعوت کردی. منم خوشحالم که اینجا هستم. دکتر کیمیا، شما پژوهشگر و مدرس دانشگاه هستید. مهندسی برق و کامپیوتر رو تا مقطع دکترا ادامه دادید. 2 بورسیه فوق دکترا در مهندسی برق و مکانیک رو در کارنامه خودتون دارید. شیفتگی شما به علوم اعصاب، عملکرد مغز و سیستم عصبی انسان و اینکه مغز چطور کار میکنه، ما چطور جهان رو تجربه میکنیم و تجربه انسان چطور توسط سیستم عصبی شکل میگیره، شما رو به دانشگاه MIT هم کشوند، جایی که در حوزه نوروساینس شما هم تحصیلات تکمیلی داشتین. این رو باید اعتراف کنم که خلاصه کردن سوابق تحصیلی شما بسیار کار سختی بود، ولی دوست دارم بریم قبل از اینکه وارد دنیای علمی شما بشیم، بریم به دوران کودکی و جوانی شما. وقتی که امروز به مسیر زندگیتون نگاه میکنید، شما قهرمانی کشوری در تنیس روی میز داشتین، کمربند مشکی تکواندو گرفتین و مسیرهای علمی رو یکی پس از دیگری طی کردین. اون دنیایی که کیمیای کودک و نوجوان توش زندگی میکرد چه ویژگی هایی داشت؟ چه چیز شاخصی توی اون دوران میبینید که مسیر شما رو امروز به سمت علم و اسپریچوالیتی هر دوتاشون آورده؟ خب راستش اینا که گفتی خودم بردی عقب. یه لحظه رفتم به اون جایی که من وقتی که هنوز خیلی چایلد بودم همه اینا رو از هابی انجام میدادم، از این برنچ به اون برنچ با یه دنیای خیلی خیلی کوچولوی خودم میپریدم، دوست داشتم همه چیز اکسپریانس بکنم. اون موقع اصلا به فیوچر نگاه نمی‌کردم، به آینده. اون موقع اصلا به آینده نگاه نمی‌کردم. اصلا نگران این نبودم که این کار که الان میکنم یه روزی یه جایی برای من یه کاری قراره بکنه، به درد من قراره بخوره. اصلا به اینا فکر نمی‌کردم. ولی وقتی که همینطور بزرگتر شدم، بیارز خودم ننشسته بودم انقدر به دیتیلش خوب بازش بکنم، یادم میاد که وقتی همینجور داشتم بزرگتر می شدم، خب من همیشه این فیلینگ رو داشتم که دوست دارم همه چیز یاد بگیرم. ولی الان شده بود یه تیکه از پازل از اینجا برداشتم، یه تیکه از پازل از اینجا برداشتم. هنوز این پیکچر نداشتم که این تیکه ها کجای پازل کنار هم چطوری میشن، چی قراره از توش در بیاد. خب من سپورتس میکردم، اتلیک بودم مثلا، بعد آرت خیلی دوست داشتم، کار هنری خیلی دوست داشتم، کار ورزشی خیلی دوست داشتم. یا بعد مهمتر از همه خیلی کریس بودم که توی بادی من چی داره میگذره. ولی خب چجوری شد؟ از کجا؟ چرا رفتم انجینیرینگ؟ I don't know. انگار یه چیزی هم توی من همیشه بود که تو دوست داری کرییت بکنی و خب حالا با خلق بکنی. یا خلق بکنم.
با understanding اون موقع من که چایلد بودم خلق کردن یعنی انجینیرینگ. پس تو باید بری انجینیرینگ بخونی که تو بتونی یه چیزی کرییت بکنی. حالا خیلی هم نمیدونستم چی میخوام کرییت بکنم، ولی از اینی که یه چیز تکراری به من بدن بگن که تو این ریپیت بکن، من خیلی خیلی کامفورتبل نبودم. من دوست داشتم یه چیز جدید که من اونرشم، من درستش کردم. پس من رفتم الکتریکال انجینیرینگ خوندم. من بیام یه دیوایسی درست بکنم که این نیست، هیچ کس نمیدونه این چطوری کار میکنه، من میدونم. خب این شروع کردم، از اونجا شروع شد که من میخوام یه دونه سرکت بورد، حالا کسی که الکتریکال یا یه مدار الکتریکی که حالا یه کسی که الکتریکال انجینیر میدونه، این المان ها باید تو با یه اوردری و با یه ساینسی و با یه اورنسی اینا به هم کانکت بکنی. نمیشه همینجور رندم یه دونه رزیستر برداری به یه کپاسیتر، بعد به یه دونه باتری، بعد به یه دونه لایت، بعد تو انتظارم داشته باشی این سرکت درستم برای تو کار بکن. من فقط یه چیزی اینجا میخوام یادآوری بکنم. ما خیلی از مخاطبامونم تو ایران هستن و ممنون که قبول کردین این گفتگو رو ما با هم داشته باشیم، چون من میدونم که فارسی صحبت کردن اصلا برای شما راحت نیست، ولی لطف کردین و این دعوت رو پذیرفتین. من اگر جایی یه موقع شاید وقفه‌ای بندازم و کلمه‌ای رو بگم، عذرخواهی میکنم پیشاپیش. سعی میکنم کلمات فارسی رو فقط گاهی بگم برای اینکه دیگه زیرنویس‌ها کمتر بشه. خیلی کار خوبی میکنی، برای منم اینجور راحت‌تر میشه. تو بیانست من خودم خیلی دارم ترای میکنم کلمه‌های فارسیش پیدا بکنم، هر چقدر بتونم اکسنتش هم فارسی بکنم at the same time مثلا چند تا کار بکنم. حالا شما سالهای خیلی زیادی از ایران بیرون بودین، درسته؟ بله. شما فرانسه زندگی کردین؟ نه، فرانسه زندگی نکردم، همون کانادا بودم، ولی خب مثلا فرنچ بود، ولی ریزن اصلیشون نیست. من اوریجینالی اصلا فارسی سپیکینگ نیستم. ریزن اصلیش اینه که فارسی اصلا فرست لنگویج من نیست و خب من با فامیلی خودم اصلا فارسی حرف نمیزنم و چون که فارسی حرف نمیزنم خب نچرال کلمه‌های فارسی بلد نیستم، یا اگر هم بگم خیلی هم اکسنت داره. خب این چیزی نیست که آدم براش بخواد اپولوژایز بکنه، ولی هنوز امیدوارم که چون هر کس یه پث و یه جرنی خودش داره، مسیر خودش داره. anyway من دوستش دارم، این چیزیه که هست و باهاش زندگی میکنم. سپاس از شما که قبول کردین و به استودیو اومدین برای ضبط این برنامه. من خودم همیشه گفتم و باور دارم کلمات مهم نیستن، اون پیامی که منتقل میشه چیزیه که باید بهش توجه کرد. به جای اینکه توجهمون رو به کلمات ببریم که انگلیسیه یا فارسیه یا چه مدلیه، مفهومی که پشت این کلمات هست چیزیه که ما باید بهش توجه کنیم. آیا تو دوران کودکی چیزی بود که شما رو به دنیای معنوی وصل کنه؟ بله بود، خیلی چیزا. خب من اولین چیزی که یادم میاد اون موقع اسمش دنیای معنوی، حالا spiritual world نمیذاشتم، من خیلی کوچولو بودم، ولی یادم میاد از وقتی که نوشتن که خیلی زود یاد گرفتم، یعنی حتی زودتر از مدرسه رفتن یاد گرفتم، ولی it was like مثلا 8 years اینا بودم که یادم همیشه میرفتم برای خودم یه گوشه می نشستم و می نوشتم، جورنال می کردم. حالا امروز بهش میگیم جورنالین و امروز خودم مثلا از ان اکسپرت به عنوان یه متد که کلاینت ها و حالا پیشنت ها باهاش درمان بکنم ازش استفاده میکنم. ولی back then as a child که من نمیدونستم که این رایتینگی که من دارم میکنم منو کانکت میکنه به یه جای دیگه. درسته، خیلی جالب. یعنی در واقع اون دوران کودکی شما این جورنالینگ و نوشتن یک وسیله شد برای اینکه شما رو وصل کنه به اون چیزی که امروز داریم، به خودتون. به خودم. به جای خاص وصل نمیشدم، ولی gradually همین که داشتم چالش میکردم که what happened to you، مثلا امروز برای تو چی شد، یا تو امروز چجوری گذروندی. و اصلا نمیدونستم، حتی اینم به عنوان یه دونه چایلد نمیدونستم این کار که من دارم میکنم یعنی نچرالی دارم با هایر سلف خودم کمیونیکیت میکنم. درسته میفهمم توی من چی میگذره، یعنی نچرالی دارم برینم، حالا الان از ان اکسپرت ولی اون موقع از ان چایلد داشتم برینم مانیتور میکردم که چطوری دارم انالایز میکنم، چطوری چیزا میفهمم، ایموشنم به هر چیزی که دیلی اکسپریانس میکنم برای من چیه. اینا یه چیزی اتوماتیکلی برای من هیچ کس هم بهم یاد نداده بود، همینجور نچرالی خودم فقط مینوشتم.
درسته. یکی از سوالات مهمی که همیشه بوده و اینو به نظر من جا داره از شما بپرسیم اینه که آیا معنویت قبل از علمه؟ خب این سواله با ساینس نمیتونم برای تو جواب بدم، با علم. اینو با فلسفی میتونم برای تو بگم. یا اینجا فلسفه اگر بخوام بگم، خب برگرد به اینه که یه چیز خنده دارم میتونم برای تو بگم اول تخم مرغ بود یا اول مرغ بود. درست. این قصتش کمی خنده داره. همه میپرسن اولش کدوم بود. خب حالا اول ساینس بود یا اول spirituality بود؟ 1000 years ago، یه جایی که خیلی دور بود، 1000 تا سال دیگه بود، قبل از اینی که ساینس بیاد توی زندگی هیومن، همه آدم ها یه چیزای فیل میکردن که خب حالا ما بهش میگیم spirituality، تو حالا کلمه فارسیش معنویت. خب بود. حالا معنویت چی هست؟ اگر بخوایم ساینتیفیک معنویت رو بگم، معنویت یعنی اون چیزی که هیومن داره زندگیش میکنه، اون تجربیات، یعنی اکسپریانس های دیلیشو، حالا اونا اون موقع بهش میگفتن اتفاقایی که دیلی میفته، همونا رو میگفتن معنویت. ولی امروز که حالا یه دونه چیز مادرن تر اومده که ما بهش میگیم ساینس، و ساینس مادرن، یه ساینس مادرن میاد فوکس میکنه فقط روی هر چیزی که ما بتونیم ببینیم و ما بتونیم میجر کنیم، یعنی اندازه بگیریم و ما بتونیم ریپیت کنیم. پس من اول میام برای تو میگم ساینس یعنی چی، معنویت یعنی چی. ساینس یعنی هر ایونتی، هر رخدادی که تو بتونی ببینیش، بتونی اندازش بگیری و تو بتونی تکرارش کنی، این رو ما بهش میگیم ساینس. چرا ما مثلا یه چیز میبریم توی لابراتواری، اونجا هی میخوایم ریپیت کنیم و بعد بفهمیم که توی هر یه دونه ریپیت آیا ریزالت های ما همونه یا نه؟ وقتی این اتفاق، ما یه چیزی رو بتونیم اینجوری ببریم تو لابراتواری، حالا توی هر فیلدی که باشه، انجینیرینگ باشه، فیزیک باشه، نیوروساینس باشه، هر فیلد دیگه ای از مدیکال ساینس که باشه، اون رو بهش میگیم ساینس، چون تونستیم میجرش کنیم و اندازش بگیریم. حالا اینکه میپرسی اول کدوم بود، با فلسفی همیشه میگیم اول spirituality بود و بعد این understanding modern که اسمشو گذاشتیم ساینس اومد. پس میتونم بگم با فلسفی spirituality همیشه before ساینسه، همیشه قبل از ساینسه، چون که خیلی اولدتره، خیلی خیلی اولدتره. بعد حالا میشه عین یه دونه parent و child، یه پدر و مادر. تو اول با یه پدر مادر باشه، بعد یه دونه چایلد، یه دونه بچه باشه. خب پس این بچه هر چقدر بزرگم بشه هنوز سنش از سن پدر مادر کمتره. پس همیشه سن ساینس کمتر از سن اسپریچوالیتیه و اینه که کی عقب کی جلوه، اینجا همیشه ساینس میبازه. ساینس همیشه عقب‌تر از اسپریچوالیتیه. من خودم از ساینتیست دارم اینو میگم. چرا؟ چون ساینس هنوز نتونسته همه اون چیزایی که تو اسپریچوالیتی هست رو بیاره، ببره تو لب، میجرش کنه، ریپیتش کنه. دقیقاً همینطوره. یعنی در واقع ابزارهایی که الان علم نوین داره برای اینکه بتونه اون تجربیات روزانه و معنوی انسان رو اندازه بگیره محدوده. روز به روز داره بیشتر میشه، ولی طبق چیزی که شما گفتین همیشه اسپریچوالیتی یا معنویت جلوتر از علم خواهد بود، چون قدیمی تره. فقط فرقش اینه که اگر تو با یه ساینتیست در مورد مثلا کامپریسن، مقایسه این دوتا با یه دونه ساینتیست که حرف میزنی، براش راحته بگه I don't know. ولی برای هر کسی دیگه I don't know یعنی end of یه استوری که تموم شد، میگم I don't know دیگه. اما ساینتیست وقتی میگه I don't know it's the beginning of the story، یعنی برای ساینتیست وقتی میگه اینو نمیدونم، تازه یه دونه پراجکت شروع شد، من برم دنبالش، بهش لایف بدم که بدونمش. این همون جایی که کنجکاوی توی یه دونه دانشمند یا یه محقق علمی شروع میشه، در واقع یه در جدیدی باز میشه که تازه بره کشف کنه. برای من ندونستن بزرگترین گیفته. من خیلی راحت میگم نمیدونم، I don't know but I want to know. برای من لحظه که میگم I don't know، همون لحظه میگم که it's time to give birth to something new. الان زمان اینه که برم یه چیز نیو خلق کنم. رسیدم با I don't know
رسیدم به اونجایی که این چیزای تکراری رو دیگه نمیخوام ریپیت بکنم. رسیدم به شروع، رسیدم به تولد. برای من I don't know یعنی it's birth time، لحظه تولد. یکی از سوالهای خیلی مهمی که توی بلخص دنیای مجازی خیلی دیده میشه یا محتواهای خیلی زیادی راجبش هست، راجب فرکانس هاست. شما با توجه به تجربه علمی که دارین دوست دارم این رو برای ما توضیح بدین که این فرکانس ها چجوری، بلخص فرکانس هایی که ما بهش میگیم ما تو فرکانس ترسیم، تو فرکانس عشقیم، اینها تفاوتاش چیه و اصلا چجوری کار میکنه؟ خب من اگر بخوام اکسپلین بکنم، فرکانسی ما چیزی توی ساینس نداریم که فرکانسی ترس چی باشه، فرکانسی مثلا خوشحال باشه چی باشه، فرکانسی اینی که پولدار باشیش، نداریم اینو. ما تنها چیزی که توی ساینس داریم و میجربله همون برین فرکانسیه که مثلا از آلفا، بتا، تتا، دلتا، گاما، اینا برین فرکانسیه. برای ایموشنمون و چه چیزی داریم فیل میکنیم، احساسمون، برای اونا ایموشن اصلا میجربل نیست توی ساینس. ما نمیتونیم اندازه بگیریم که اندازه ترس تو چقدره. هنوز دیوایسی نداریم توی ساینس که اینو اندازه بگیریم. اما برای اینکه بخوام اینو خیلی سیمپلیفای بکنم که همه بخوان اینو بفهمن، از سودو ساینس میتونم برای این استفاده بکنم. خب پس این چیزی که میخوام بگم، ازت میخوام یه دونه چارت این بالا بذاری که توی اینترنت هست، همه میتونن پیداش بکنن، ببیننش، ولی تکرار میکنم این ساینس نیست، این سودو ساینسه. چرا ساینس نیست؟ برمیگردیم به همون جایی که ساینس به هر چیزی که قابل اندازه گیری باشه ما به اون میگیم مثلا یه ایونتی یا یه چیزی که ساینتیفیکه. چون ایموشن قابل اندازه گیری نیست، چون ما هنوز نتونستیم براش یه دیوایسی بسازیم که اندازه‌اش بگیریم، این چارت رو درست کردن برای اینی که فقط درک فریکونسی و درک احساس برای آدم ها آسون تر باشه، نه برای اینکه این ریالیتیه. خب حالا اگر با توجه به همین چارت که دارین اینجا میبینین، فرض بکنیم که مثلا فریکونسی همین پایین کون رو اگر نگاه بکنی، این یه دونه کونی هستش، هر چقدر که پایین مخروطی هستش. این مخروط هر چقدر که تو پایین ترش رو نگاه بکنی میبینی عددهایی که کنارش نوشته شده که اونا همون فریکونسیه، یونیت اندازه‌گیری فریکونسی هم هرتز هست، اون عددها کوچولوتره. مثلا دیدی که حالا اگر تو برای انگلیش ورژنش رو بذاری میذاره 20 هرتز برای شم، یعنی فرکانس شرم 20 هرتزه. یعنی اگر این ابتدای مخروط نگاه بکنی، فرکانس شرم 20 هرتزه. یعنی کسی که داره احساس میکنه که من اشیم هستم، یعنی چی فارسی؟ شرمساره. اگر که ما میجر میتونستیم بکنیم، انقدر سطح اون فریکونسی پایینه، اگر مینیموممون مثلا 20 باشه، همون مینیموم رو داره اکسپریانس میکنه، پایین ترین رو داره اکسپریانس. حالا بالای کون رو نگاه بکنی، مکسیمومش میشه something مثلا یه چیزی بالاتر از 700 هرتز. حالا اگر اینا رو کامپر بکن، مقایسه بکن، ببین مثلا 20 هرتز خیلی زیاده یا 700. ببین تو چقدر فاصله داری با ماکسیموم، خیلی زیاد. خب پس ببین احساسات ما اینجا با توجه به سودو ساینس نه ساینس، احساسات ما و جایی که ما وایسادیم فقط مچ با اتفاقاتی که توی اون احساس میتونه بیفته. مثلا اگر من دارم برم روی چارتو که نگاه بکنم، دارم مثلا همون فیر که داشتم میگفتم آمیگدالا فیر سنتر ماست، مرکز امرجنسی سنتر بدن ماست، و لحظه‌ای که تو داری ترس رو احساس میکنی، اگر میشد اون رو اندازه بگیری، قسمت برینش رو میتونیم اندازه بگیریم که چه اتفاقی میفته. most of the time من دیدم کلاینت ها، پیشنت ها، فرکانس برینشون توی گاما فست ترین. اینم بگم توی پرانتز، ببینین فرکانس برین با این ایموشنال فریکونسی رابطه عکس داره. خب اینا دوتا رابطه عکس دارن. فرکانس برین هر چقدر بالاتر باشه، یعنی برین داره تون تون حرکت میکنه، خب و زیاد خوب نیست.
و ما وقتی آرام هستیم که فرکانس برین پایین باشه. ولی ایموشن برعکسه. ایموشن هر چقدر فرکانسش بالاتر باشه یعنی حس خوبیه. این دوتا رو با هم بعضی هر دوتاش بلدن، این دوتا رو با هم قاطی نکنی. شاید بهتر باشه چارت فرکانس برین هم براشون اینور بذاری، هم فرکانس برین که چجوری از گاما مثلا همینجوری میاد پایین، این برام که خب فرکانس احساس ما هستش. اینا دوتا رابطه برعکسن. سعی کنین اینا رو عکس‌ها رو نگاه بکنین، اینا رو خوب بفهمین که با هم قاطیشون نکنین. اینا رو در توضیحات قرار میدیم که لینک‌هاش رو بذاریم بهتر راحت بدیم. پس نگاه بکن، اگر تو یه جایی هستی که تو فریکونسی فیر هستی، تو اونجا مچ نیستی با اتفاقاتی که مربوط میشه، بالا رو نگاه بکن. لاو کجاست؟ عشق کجاست؟ فریکونسی لاو چنده؟ یه چیزی like مثلا 500 هرتز. تو وقتی که تو فیری که فریکونسی ایموشنال فریکونسی تو 100 یعنی خیلی دوری از لاو. تو نمیتونی توی فیر عشق احساس بکنی. اینو بذار ساده تر بکنم. سپوز که شما الان توی یه دونه خیابون داری زندگی میکنی. تو اون خیابون نیبرایی که هست، اتفاقاتی که هست، اگر استور هست، اگر ماشین هست، اون نیبری که تو میخوای ببینی، اگر خونش اون همسایه که تو میخوای ببینی، اگر که مثلا یا اون فامیل تو که میخوای ببینی خونش 2 تا استریت دیگه است، تو وقتی که تو خیابون خودت باشی نمیتونی اونو ببینی. اگر میخوای اونو ببینی باید از این استریت خودت بیای بیرون، حتی سامتایم درایو هم بکنی، بعد بری استریت اون جایی که خونه اون هست، جایی که ادرس اون هست، اونجا ببینیش. تو نمیتونی اون مثلا فامیلی که داری اصلا توی یه شهر دیگه است اینجا ببینیش، تو با بری تو شهر اون. میک سنس میکنه؟ پس وقتی که تو فریکونسی فیر هستی نمیتونی love experience بکنی، تو باید بری تو فریکونسی love تا اون اکسپریانس کنی. تو نمیتونی اینجا بشینی هی به خودت دعوا بکنی، هی به برینت دعوا بکنی، برینت رو بلیم بکنی. بلیم چی بگم براش؟ سرزنش بکنی. هی برین خودت سرزنش بکنی که من دارم ویژوالایز میکنم که الان خوشحال باشم، الان شاد باشم، love باشه اینجا، مثلا اون ریلیشنشیپ باشه یا wealth مانی پول باشه. نمیشه. تو اگر میخوای اونو اکسپریانس بکنی باید فریکونسی تو عوض بکنی، باید ادرس تو با عوض بکنی، باید از اینجا از این استریت جمع کنی، خونت ببره یه جای دیگه، یه استریت دیگه مثلا. اینو باید که ساده بشه. این قسمتش فقط اگزمپله. خب حالا درک ما از فریکونسی اینجا بهتر شد. پس من وقتی دارم فیر اکسپریانس میکنم نمیتونم یه چیزی که مربوط به wealth, happiness, ثروت، شادی، عشق، مثلا چیزای خوب، آرامش، اینا توی فرکانس فیر نیست. تو فرکانس فیر فقط همین احساسات بد، بترسی، یک کسی به تو دروغ بگه، یک کسی از تو یه چیزی بدزده، به تو خیانت بشه. این جایی که تو وایسادی فقط اینا هست. اگر که یه چیز بهتر میخوای جاتو عوض کن، آدرس رو عوض کن. تو نمیتونی بری توی گروسری استور، توی بقالی بگی که اومدم طلا بخرم. اون میگه من طلا ندارم. که تو طلا میخوای برو طلا فروشی، برو جولری اونجا مثلا چیزای. تو اینجا که اومدی من فقط مثلا چیزایی که توی گروسری استوری مثلا فروت و اینا میتونم برای تو بدم. میدونم تو اونا میخوای ولی آدرس اشتباه اومدی، برو اونجا. حالا این قسمت ساینس، اینجاش میشه فریکونسی ایموشن که حالا میجربل نیست، گفتم سیودو ساینسه. حالا این چجوری ربطش بدیم به فریکونسی برین؟ حالا این چارت اینوری نگاه بکنین. اون بالا که میبینی تون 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 اینجوری حرکت کرده، روشته گاما، یعنی فرکانس برین خیلی زیاد و خیلی با اسپید زیادی داره بالا پایین میره. سایکلا رو، این سایکلا هر چقدر تعدادش زیادتر باشه و هر چقدر اینا به هم دیگه نزدیکتر باشن، این میشه گاما. و گاما میشه چی؟ میشه یعنی اینی که سوپر اکتیو برین تو، یعنی یه انرژی خیلی زیادی داره از تو کنسیوم میکنه. و وقتی که تو یه برینی داره که سوپر اکتیوه، انرژی خیلی زیادی از تو کنسیوم میکنه، خب بادی تو هم خیلی خسته میشه و بعد هم همون اکشن و ریاکشن عمل کرده تو هم توی زندگی معمولی خیلی ایمپکتت میشه. تو وقتی خسته باشی پرفورمنس خوب نداری، دقیقاً احساس خوب نداری. خب حالا چه کار بکنیم؟ سلامتی خوب نداری، رابطه خوب نداری،
ات ورک مثلا با سوپروایزرت رفتار خوب نداری، با بچه‌های تو رفتار خوب نداری، چون برینت انقدر اکتیو شده اصلا یه جا هم نشسته باشی. اکتیویتی برین با اکتیویتی بادی فرق میکنه. مثلا اینجوری نیست که تو حتما مثلا یه کار سنگینی کرده باشی که خسته شده باشی. اگر خیلی تات پروسس، برای فارسی تات پروسس چی بگم؟ در واقع فرایند فکری شما، فرایند فکری خیلی زیاد، یعنی فکر زیاد داشته باشی و فکرهایی که اونایی که دوست داری نیستن زیاد داشته باشی، انقدر فرکانس برینو میبره بالا که نهایتا میاد آمیگدالای تو برای تو فعال میکنه و آمیگدالا هم که فعال بکنه یعنی چه اتفاق میفته؟ یعنی احساسی که تجربه کردی ترسه، پس تو پرت شدی. حالا دوباره برمیگردیم به کون، پرت شدی اون پایین توی کون، فرکانس ایموشن تو نزدیک 100 و اتفاقاتی که تو داری توی زندگی اکسپریانس میکنی مچه با اون فرکانسی، مچه با اون اتفاقات مال اون خیابونیه که آدرسش 100. آدرس بهتر میخوای، باید حالا فرکانسی برین تو اجاست بکنی. فرکانسی برین اجاست کردن که خب پروسس داره. معمولا هم برای کسی که رفته باشه توی اونجا، حالا این قسمتشو برمیگردیم به ساینس، معمولا کسی که یه برینی داره که خیلی تایم زیادی توی گاما میمونه، یعنی خیلی سوپر اکتیوه، یعنی خیلی فعالیت زیاد داره، دیگه تنهایی خیلی راحت نمیتونه درستش کنه. حتما باید یه اکسپرتی کمک بکنه. منظورم از اکسپرت خوردن دارو نیست. دارو شاید یه جاهایی هنوز هست استفاده میشه، ولی کنار دارو خیلی اتفاقات دیگه باید بیفته. باید یه کسی بتونه برای تو قشنگ بگه که چه اتفاق توی برین تو میفته. اگر توی اون شرایط هستی حتما با یه کسی که بلده و تو رو step by step بیاره پایین. نه اینی که بگه تو برینت توی گاما، بشین ویژوالایز کن. برین دروغ رو میفهمه، گول خوردن رو میفهمه. با برین باید مثل ادالت رفتار کنیم، نه مثل بچه. برعکس به ما میگن. اگر اینها رو با ریالیتی بادی ما بیان به ما اکسپلین بکنن، برگردیم به همون لا آف فریکونسی. هیچ کس پشت لا آف فریکونسی گیر نمیکنه. بعد یک کسی نمیاد ناراحت بگه چرا برای همه کار کرد برای من کار نکرد. داستان برمیگرده به اینجا که ما دیپسش رو یاد نگرفتیم، عمیق نفهمیدیم. یک کسی اومده به ما گفته ویژوالایز بکن. فارسی برای ویژوالایز تصویر سازی بکن. حالا از من مثلا یک کسی میپرسه تو اکسپرتی یعنی تصویر سازی؟ جواب نمیده. چرا؟ تصویر سازی جواب میده. خیلی متد ما زیاد داریم که جواب میده، ولی اینکه تو کجا وایسادی و درمان تو چیه داستانش فرق میکنه. هر درمانی برای هر کسی توی هر تایمی جواب نمیده. درسته. اینها رو باید توی یه دونه مراحل مختلف step by step پشت هم یاد بگیری. نمیشه که تو مثلا تو گاما هستی، ما داریم ساینتیفیک حرف میزنیم، تو گاما ما نمیتونیم ویژوالایز بکنیم که من الان این همه والس دارم، این همه هپیم، این مثلا ریلیشنشیپ اینجوری دارم، این چیزایی که خیلی دوست دارم. این is impossible. اگر هم اتفاق بیفته تمپرریه، دوباره از دستش میدی، دوباره میشی همون بانکراپتد میشی دوباره. حالا یه سوال دارم. اونجایی که میگن، حالا دکتر جو دیسپنزا چیزی که اشاره میکنه، میخوام شما با کاراشون آشنا هستید. بله. خیلی وقتا اشاره میکنه اولا که دقیقاً همین در واقع رویه رو دارن که همیشه قبل از اینکه بخوای مدیتیت کنی باید بدونی چرا داری مدیتیت میکنی، باید بدونی چه اتفاقی تو بدنت داره میفته که اگر رفتی مدیتیت کردی بتونی تاثیرش رو ببینی و مؤثر باشه. جایی اشاره میکنن به اینکه تو باید احساس کنی یک چیزی رو. نگاه شما به این چیه؟ این با ویژوالایز کردن باز فرق داره. مثلا من میتونم توی مدیتیشن بشینم ولی برم به اون حالی که درون خودم شادی رو تجربه کنم، درون خودم اون احساس عشق رو تجربه کنم. ایموشن با ویژوالایزیشن فرق میکنه. ویژوالایزیشن یکی از متدهایی هست که میتونه ایموشن شما رو کنترل بکنه، تنها متد نیست. ما خیلی راههای دیگه داریم. تو باید بدونی که چی رو میخوای با چی کنترل بکنی. این کنترلری که دستت میگیری، حالا اینجا انجینیری میگیم،
من انجینیر اگر یه کنترلر میسازم، برای تیوی یکی میسازم، برای ایسی یکی میسازم، برای هر دیوایس یکی میسازم. من یه کنترلر نمیسازم تو همه وسایل خونت با همون یکی. حالا وقتی که میرسیم به قسمت اسمارت سیتی و اینا، چرا داریم میریم با اون سم، ولی با یه کنترلر تو نمیتونی همه چیز کنترل کنی. چرا میگم با به اورنس برسی، هم از بادی هم از ایموشن، به آگاهی بدن تو و احساس تو برسی. هر کسی باید at some point برای خودش باشه یه دونه دکتر. برای خودش باید بدونه، اتلیست اگر برای یک کس دیگه نمیدونه، دیگه دنیای این گذشته که ما بگیم نمیدونم. چرا گذشته؟ چون این همه سوشیال میدیا برای همه فری اویلیبله. بعد این بادی که من هر روز دارم باش کار میکنم، هر روز با منه، بد نیست بگم نمیدونم چه خبره توش. کمی بده، بذار یه کمی من تاچ بکنم ایموشن شما رو. از بادی دیگه از تو باید از بادی خودت باخبر باشی. حتما نباید یه دونه سرجن باشی، حتما نباید یه مدیکال دکتر باشی، حتما نباید پروفسور باشی که از تو اکسپکت بکنن بفهمی بادی تو چه اتفاق توش داره میفته، بفهمی ایموشن تو چیه. من از پیشنتم اکسپکتیشن ندارم که بتونه از بیمار من، از کلاینت من، از استودنت من، از یک کسی که میاد پیش من میگه کمکم کن، ازش هیچ وقت اکسپکت نمی کنم خودش درمان بلد باشه، چون اگر بلد بود انجام میداد چرا اومد پیش من. ولی ازش اکسپکت میکنم و اگر بلد نباشه با همه دلم براش تایم میذارم، بهش ترین میکنم که چطوری بفهمه چه ایموشنی رو داره اکسپریانس میکنه. یعنی باید بلد باشی، جنس ایموشن رو باید بشناسی. باید بدونی اگر مثلا اومدی پیش من بگی دکتر I'm having this pain or that pain، باید بتونی پینه رو بگی که این پینه چه ایموشنی داره به تو میده، که اون درده داره چه احساسی رو برای من بالا میاره. آفرین. داره به تو، اگر برگردیم به همون کون، داره به تو شیم میده، تو فیلینگی که احساس که داری شرمه، احساس که داری ترسه، احساس که داری مثلا ویکتیم بودنه، قربانی بودنه. این احساسا هر کدوم یه داستانی داره. اینجوری نیست که تو فقط بیای بگی یه چیز جنرال بگی نه من حالم خوب نیست احساسم بده. احساسم بده جواب نمیده. احساسم بده یعنی تو هیچی از درون خودت نمیدونی. تو با کلیرلی بدونی اون احساس اسمش چیه، با لیبل داشته باشه. اینه دیدی ما چقدر تایم میذاریم، مثلا میریم کیچن کابینتمون رو بر میداریم، این اسپایس ها رو لیبل میکنیم، مثلا این شوگر، این ادویه های مختلف همه رو توی آشپزخونه همه رو اسم میذاریم به اونا، برچسب میزنیم به اونا که یه بار یه چیزی کم زیاد اشتباه نکنیم توی غذاها، چون که برای ما مهمه چه جوری باشه، چه تیستی داشته باشه. همین رو تایم رو باید بذاریم ایموشنامون رو توی برینمون لیبل انقدر باید کلیر بدونیم که من الان چی دارم تجربه میکنم که وقتی فهمیدم، بعد از یه تایمی وقتی مثلا میان پیش من ترین میکنم، بعد از یه تایمی یادش میدم که گفتم like best situation برین اینه که تو فقط سویچینگت خیلی خوب اتفاق بیفته. تو کی میتونی سویچ کنی از های به لو؟ وقتی که این سویچ انقدر اسمارت دیزاین شده باشه. چرا من هم انجینیرینگ خوندم هم نیوروساینس؟ برای اینکه این دیزاینه، این سویچ باید آن و آفش، up and down، low and high، 1 and 0 دیجیتال سیستم دیگه 2 تا استیت داره. حالا هر کسی کمی انجینیرینگ بلد باشه بلد نباشه مهم نیست، هر چیزی که سویچ میشه یعنی بین 2 تا شرایط داره فرق میکنه، روشنش با خاموشش، بالاش با پایینش، اینا فرق میکنه. اینقدر کوالیتی این سویچ با خوب باشه که تا سویچش میکنی ایمیدیتلی از بالا بیاد پایین، یا برعکس. پس باید تو، چرا کی این اتفاق میفته؟ وقتی که من مثلا یه دکتر آف انجینیرینگ بیام توی برین تو این سویچ تو رو درست کنم، نه از توی برینت نمیتونم. من نمیتونم بیام تو برینت، هر چقدرم اکسپرت باشم، هر چقدرم اسمارت باشم، من فقط میتونم کلاینت رو بشونم بهش یاد بدم چطوری این کار، چطوری ایموشن تو بدون. اگر ایموشن تو که دونستی، نچرالی سری لیبلا رو میخونی. الان دارم گیلت اکسپریانس میکنم، احساس گناه. یا الان که احساس گناهه، خب احساس گناه اون چیزی نیست که من دوست دارم. اصلا ازت نمیخوام ایمیدیتلی از احساس گناه بری احساس لاو.
چون اصلا این اتفاق نمیفته، چون سویچینگ بین این دوتا خیلی کار داره. تو 100 میخوای بری تو 500 خیلی پله بری بالا، جون نداری انقدر بری بالا. کونو که نگاه بکن ببین چقدر اینا فاصله داره. تو باید دونه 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 اینا رو بری بالا. تو نمیتونی از 100 جامپ کنی رو 500. میتونی بکنی، ولی اگه بلد نباشی چجوری وقتی لند کردی تو 500 اونجا بمونی دیگه نیای پایین. یه لحظه رفتی اونجا یه چیزی گراب کردی، ایمیدیت رو دوباره از دستش میدی. حالا این جواب اونی میشه که بعضیا میان میگن که من چرا این همه پرکتیس میکنم ولی نتونستم حالا اون چیز خوبی که خواستم و هنوز برای خودم پیدا بکنم. یا چرا به دستش آوردم ایمیدیتلی از دستش دادم. چون که توی این فاصله نچرالی برین کار خودش، برین سویچ کردن نچرال خودش رو داره. نچرالی برین یه بار سویچ کرد، جام شدی اون بالا، یه چیزی برداشتی، ولی چون بلد نبودی چجوری اونجا وایسی، یعنی چجوری برین فریکونسی تو نگه داری توی فریکونسی خوبی که باید اونجا باشه، دوباره پرت شدی اومدی سر جای اوله، سر جایی که برین خوب بلده اونجا وایسه. گاما برین خیلی تایم زیادی اونجا رو پرکتیس کرده، اونجا بودن براش آسونه، چون برین هر چیز آنونی رو باش فایت میکنه، هر چیز ناشناخته هر چیز ناشناخته. حتی اگر تو بیای مثلا تو یه کسی بودی که یه تایم زیادی مثلا یه دراگی استفاده میکردی، ادیکتد بودی به یه دراگی، میدونی اون تاکسیکه، میدونی اون بده، میدونی اگر اون استفاده بکنی برای بادی تو یه اتفاق بدی میفته، ولی برین تو اونو میشناسه، اونو پریفر داره. یعنی چی؟ اولویت داره براش، چون شناخته شده است، چون اون دراگ رو میشناسه. وقتی که اون دراگ رو میذاری جلوش، یه دونه مثلا ظرف خیلی میوه خوشمزه‌ای، چیز خیلی خیلی یونیکی هم میذاری، برین نچرالی اون دراگ برمیداره، چون ایموشنی که اون دراگ براش درست میکنه براش نونه، آشناس. به خاطر همین نچرالی میگه من یه چیز نونو I prefer it than choosing something unknown. من یه چیز که میشناسم بردارم، خیلی برام بازم سیف تره، حالم بهتره، زحمت کمتری میکشم تا اینکه یه چیز unknown بردارم. چون برین باید انرژی کنسیوم بکنه برای اینی که یه چیزی که unknown، یه چیز که جدید بوده رو بخواد بشناسه. مثل خودمون بیرون، دنیای بیرون، حالا ما توی برین نمیبینیم، دنیای بیرون شما یه دوستی که میشناسیش راحت تری بریز، مثلا حتی ممکنه اگر یه پول خواسته باشی بارو بکنی، ممکنه حتی میدونی که اگه برم من به هم نمیده، ولی بازم you prefer to go and try somebody who you know. یه کسی که میدونی رو میگی من برم یه در خونش بزنم حالا بگم، اون یکی اصلا نمیشناسم، من در خونه یه نیبری که نمیشناسم چجوری برم بگم یه کمی پول مثلا برای من لازم دارم بده، با اینکه میدونی اونی هم که میدونی، حالا شاید اینی که نمیدونی بهت بده، ولی اونو میدونی 100% بهت نمیده، ولی برین تو بازم میگه برو اونو ترای کن. درست. برو اونو ترای کن. خیلی جالب. چیزی که اشاره کردیم برای من خیلی جالب توجه بود، این که یه چیزی که شاید باعث میشه که ما سراغ ناشناخته نریم اینه که بدن ما نمیخواد انرژی بیشتری مصرف کنه، میخواد انرژیشو نگه داره، بخاطر همین میره سراغ چیزی که میشناستش. اگر بخوام با ساینس اینو جواب بدم، یه کوچولو دپس میرم توی نیوروساینس. اصلا شناخته ناشناخته یعنی چی؟ حالا الان یه کسی میپرسه خب باشه که حالا برام بگو اصلا نون ان آنون برای برین، یعنی برین از کجا فهمید چی نونه چی آنونه؟ ببینید ما توی برین تنها چیزی که تا آخرین لحظه زندگیمون میتونه گرو بکنه همون نیورال پسویه که توی برین ما هست، یعنی اون نورون هایی که توی برین هی میتونه جدیدش ساخته بشه. پس برای هیومن اینجوریه که چون که این تولد همش اتفاق میفته برای برین، دائم یه نورون های جدیدی میتونه اونجا بیاد و شکل بگیره. این نورون ها دارن همینجور حرکت میکنن. چرا میگی که کنسیوم انرژی هست؟ اینو میخوام اکسپلین بکنم. این نورون هایی که داره حرکت میکنه فقط وقتی برای ما یه اسکیلیه یا حالا یه چیز نونه که اینا به هم کانکشن داشته باشن. یعنی برگردیم حالا به الکتریکال انجینیرینگ، وقتی که تو یه دونه کپاسیتر داشته باشی، اینا رو فارسیاشو بلد نیستم، چند تا یه خازن داشته باشی، یه دونه رزیستر داشته باشی،
یه دونه لامپ داشته باشی، یه دونه بطری داشته باشی، تو اینا رو باید به همدیگه کانکت بکنی تا یه سرکت برای تو ساخته بشه و بعد اون سرکت بخواد کار بکنه تا اون مداره تشکیل بشه. تو مداره. یه دونه اگزمپل دیگهش جی پی اس که همتون دارین دیگه، جی پی اسی که همه ما استفاده میکنیم. این جی پی اس اگر یه ادرس یه جایی تازه ساخته شده باشه، یه خونه یه جایی، اگر نیان اون ادرس رو لود بکنن به جی پی اس، تو هر چقدرم به این جی پی اس بگی منو ببر اونجا، اون نداره، اون نمیدونه اون اصلا کجاست. تو باید مانیوالی بیاد به اون جی پی اس بگی مثلا این بیلدینگ، این شاپینگ ماله یا هر چی این تازه است، برند نیو ساخته شده، این اینجاست، توی این استریت، توی این سیتی. تو باید از اینجاها رد بشی بری اونجا. حالا نیورال پسوی برین همینطوریه. هر نیورونی که اونجاست باید کانکت بشه تا یه دونه اسکیل ازش در باید وصل بشه. باید این نورونا به هم دیگه وصل بشن تا بشن یه دونه مهارت برای تو، تا بشن یه هنر برای تو، تا بشن یه دونه ساینس برای تو. درسته؟ پس اون انرژی که ما کانسیوم میکنیم همون انرژیه که میخواد این نورون ها رو به هم وصل کنه. اون تایم میبره، زمان میبره و انرژی میبره که این نورون ها حرکت بکنن، بیان به هم دیگه وصل بشن، یه دونه مپ درست بکنن، یه دونه نقشه درست بکنن برای این چیز جدید که داشتیم. مثال اینو میگفتیم یه چیز تاکسیک با یه چیز خوشمزه. این چیز خوشمزه حتی چون برای برین آشنا نیست، نون نیست، یعنی نیورال پتاش نیست، نیورال پثش نیست، نیورال نتورکش نیست، یه تایمی میبره که این ساخته بشه. حالا یا اون پرسن یه کمی شجاع میشه، اونو میخوره، اولین بار که بخوری اولین اتفاق میفته، تو یه دونه آشنا میکنی برینتو باش، یعنی یه نیورال پسوی اینو دیگه ساختی. دفعه دوم که میخوای همون میوه خوشمزه بخوری دیگه برینتو میدونه، آسونتر برش میداره. درسته. آسونتر برش میداره، انرژی کمتر استفاده میشه، تو خودت رو کمتر آرگیو میکنی که بخورم نخورم، خوشمزه باشه خوشمزه نباشه. این همون چیزیه که ما معمولا ورزش کردن برای اون اولش سخته، که میگن شروع کن، اون اولش بیشترین انرژی رو مصرف میکنی و بعدش آسون میشه. این دقیقاً همون نوروپتاییه که باید ساخته بشه که انرژی مصرف میتونه میکنه. ورزش باشه، میتونه همه رو ببرن به بچگی هاشون. بیشترمون اگر همه نه دوچرخه سواری کرده بودیم، بایکینگ کرده بودیم. یادتونه چند بار زمین خوردیم، چند بار افتادیم، چند بار یه پرنتی ما رو نگه داشت. چرا؟ چون نیورال پثوی اینی که چطوری پدال کنم نداشتیم. ساینس اینو خیلی خوب جواب میده. بعد ما بچه بودیم، خیلی ترس برامون، ما کیریس بود. تو بچه که خیلی ما شجاعتر از تو بزرگی هستیم. پس اگر یه بار زمین خوردیم، حالا بعضیامون چرا، خیلی کممون اگر مشکلات دیگه بود، مثلا بچه‌ای که کمی مشکلات دیگه داشته باشه نمیخواد دیگه ترای بکنه، ولی اگر بچه‌ای که بیشتر بچه‌ها میخوان ترای بکنن دوباره ترای میکنه. بعد تازه بعضی موقع پرنتش میاد میگه که نه خطرناکه، تو این دفعه بیفتی اینجا اینجوری میشه. بعد چه کار میکنه بچه؟ یواشکی انجام میده. درست. یواشکی میره بایکش برمیداره میره یه جای بایکینگ میکنه. بعد یه روزی میبینی که بدون اینکه کسی کمکش کنه این هلپ های دوچرخه اون در آورده و خودش داره بایک میکنه. پس چه اتفاق افتاد؟ بایکینگ یه دونه عملی بود که آشنا نبود، نون نبود. اصلا ما نیورال پسویش نداشتیم که چجوری من سوار بشم، چجوری پدال ها رو پدال بکنم. با ریپیت کردیمش یه دونه فکتی که نونه و بعد دیگه وقتی که نون شد تو اصلا نفهمیدی کی سوار شدی، کی پدال کردی و کی از استریتت رفتی بیرون. من خودم الان وقتی که صبح میخوام برم توی گراژ مثلا ماشین من بردارم، آیسور من اصلا نمیفهمم کی نشستم تو ماشین، اصلا نمیفهمم کی از گراژ رفتم بیرون. بعد یه دفعه میبینم من تو هایویم. حالا ولی یادم میاد روزی که برای اولین بار میخواستم درایو بکنم من خیلی انرژی کنسیوم میکردم. اول مثلا کمربند رو ببندیم، اول استارت بزنیم، اول مثلا این پدال یا اول اون پدال، بعد هی ماشین مثلا خاموش میکنی. ولی بعد از یه تایمی میرسی به جایی که تو اصلا نفهمیدی کی سوار شدی، کی که از تو گراژ رفتی بیرون، کی رفتی هایوی. درسته. چون دیگه برای برین نون شده و انرژی کمتری کنسیوم میکنه. حالا فولی که من انقدر این رو کلیر گفته باشم. من میخوام برگردم به اونجایی که گفتین. به نظر من یه پیام خیلی خیلی قشنگی توش بود، این که
کسی که بنا به فرض توی احساس و فرکانس شرم قرار گرفته، گفتین نمیتونه به این راحتی جامپ کنه بره به فرکانس عشق، ولی کاری که میتونه انجام بده اینه که از فرکانس شرم یه پله بیاد بالاتر، یه فرکانس بیاد بالاتر، اونجا خودش رو تثبیت کنه، از اونجا یه پله دیگه بره بالاتر. این یه پروسس، یک مسیری که میشه قدم به قدم رفت بالا و تو اون فرکانسی که میخوایم پایدار بمونیم به جای اینکه دوباره پرت شیم پایین. من حتی اینو یه مثال میزنم. من بارها شنیدم که کسی گفته که من اتفاقا یه نفر رو پیدا کردم توی رابطه که فوق‌العاده بود، همه چیش همونی بود که من دلم میخواست، ولی بعد خودم خرابش کردم، بعد اون رابطه رو از دست دادم. من این مثال رو شنیدم بارها و برمیگرده به همین چیزی که شما گفتین. ببینین همین چیزی که گفتم، نه فقط رابطه، how many time تو دیده باشه که مثلا یه کسی لاتاری همینجا تو کانادا یا تو یو اس مثلا لاتاری برده باشه، بعد اوورنایت اینو دوباره از دست بده، مثلا بعد از چند سال دیگه اون پولو نداره، از دستش میده. چرا این اتفاق میفته؟ پس فقط جابجا شدن مهم نیست، چطوری جابجا شدن مهمه. فقط اینکه اوورنایت من مثلا یه چیزی رو به دست بیارم و فکر میکنم خیلی اسمارت بودم که اوورنایت به دستش آوردم، این یه وارنینگه. این خیلی مهمه، حواسمون باید باشه. این چیزایی رو که ما تو تایم کم بدون پریپریشن به دست میاریم، بدون آمادگی به دست میاریم، بیشتر موقع اسمش لاک نیست. بیشتر موقع ها یه جامپ فریکونسیه که یه لحظه اتفاق افتاده. همین چیزی که میگی یه ریلیشنشیپ خوب اتفاق افتاد ولی خودم خرابش کردم و من با ساینس برای تو میگم یعنی چی؟ یعنی که من یه بار جامپ کردم به فریکونسی 500. چون میگی ریلیشنشیپ یعنی لاو هم almost مثلا با همون سودو ساینس یه چیزی حدود 500 هرتز مثلا اسامپشنش اینه که اونجا باشه. یه بار جامپ کردم اونجا، یه پرسن خوبی که اونجا بود، آدم کامیتد بود، آدم مثلا متعهد بود، راسکو بود، اینا اونجا پیدا کردم. بعد ولی که رسیدم بهش، چون بادی من و برین من، اینم کوچولو بگم توی پرانتز برای شما، ما فقط برینمون مموری نداره، با تک تک و تمام سل‌های بادیمون مموری داره، همش حافظه داره. ما همه فکر میکنیم فقط همین یه دونه مموری سنتر که پشت سر ما باشه، ما همه مموری ما اونجاست، ولی نه، همه بادی ما داره، همه بادی ما میتونه یادش بیاد. من برگردم به همون اگزمپل، پرت شدم اونجا، این ریلیشنشیپ رو پیدا کردم. بعد چون برین من بیشترین چیزی که براش نونه ترسه، اگر من تایم بیشتری از اینی که توی لاو باشم توی ترس بودم، پس دیفالت بادی منی که مموریش خیلی استرانگ و اسمارته و دیفالت برین من ترسه. پس چرا میگم خیلی مهمتر از اینی که حرکت کنیم اینه که چطوری حرکت کنیم. ما باید همیشه حواسمون به دیفالتمون باشه. اگر من دیفالتم فیره، اصلا تایم این نیست که من ریلیشنشیپ شروع بکنم، که اگرم کردم که خب دیگه هممون میدونیم چی میشه. خیلی قشنگ بود. یعنی اگر پیشفرض احساس من در طول روز همیشه ترسه، شاید شروع کردن یه رابطه خودش یه زنگ خطره. هر کاری که توی لایف میخوایم بکنیم، نگاه کنیم به ایموشنمون. دیفالت ایموشنمون چیه؟ یعنی دیفالت یعنی اون ایموشنی که ساده ترینش رو که بخوام بگم، اون ایموشنی که بیشتر تایممون داریم توی اون ایموشن زمان میگذرونیم. آیا بیشتر تایممون تو استرس، تو فکر اینی که از دست بدم، تو فکر اینی که اگه نشه، تو فکر اینی که من اندازه کافی خوب نیستم، من به اندازه کافی highly educated نیستم. اونو ببین چقدر highly educated، چقدر prettyه، اون خیلی بیشتر از من worthyه. اون میتونه کسی باشه که یه ریلیشنشیپ خوب فقط داشته باشه، نه من. چون اون همه اونا، اگر من یه کسی هم که اونجا وایسادم، من با همه قلبم میگم اصلا نرو برای ریلیشنشیپ، وایسا، اصلا تو تایمت نیست، تو آماده نیستی، تو خیلی کارا داری که ما با هم انجام بدیم، بیا بشین، من حرف دارم برای تو اصلا بلد نیستی هنوز
رفتی اونجا اصلا من بیارم به تو بدمم تو نمیتونی نگهش داری. همون اتفاق میشه که تو باید با من بیای. تو ماسل نگه داشتن ریلیشنشیپ هنوز نداری. برین ماسل نداره ها. اینا من استفاده میکنم برای اگزمپل. تو قبل از اینی که بخوای یه ویت بزرگی برداری باید بدونی ماسلای تو چقدر تالریت میکنه. قبل از اینکه وزنه سنگین بزنی باید بدونی که چقدر رو میتونی تحمل کنی. اگه یه دفعه یه چیز سنگین برداری چه برای تو میشه؟ باید بری خرج دوا درمون کنی. بعد برو تو یه دونه مثلا سرجری، یه دونه بک سرجری باید بکنی. اگزکتلی همینه. ولی ما از تو برین رو نمیبینیم. اما مثلا اینی که فیزیکمون رو میبینیم. مثلا من الان اگر به یه گرلی بگم تو بیا یه دونه ویتی که 150 kg روش زده 150 kg تو بیا اینو لیفت کن، اصلا اون هیچی هم نگه، من بادش نگاه کنم میگم نه این کار تو نیست، این تو نمیتونی بلند بکنی. بعد اگر هم بگم بلند کن خودش هم میگه نه من این بلند نمیکنم. ولی اگر بلند کرد چه اتفاق میفته؟ خب دیگه به خاطر همین به خاطر همین میگم با همه ما یه جورایی دکتر خودمون بشیم. اگر من ایموشنام لیبل نداشته باشه میرم توی رانگ تایم رانگ اکشن میکنم. رانگ اکشنم یه دونه رانگ آوتپوت به من میده. در زمان اشتباه کار اشتباه میکنید و خروجی اشتباهی میگیرید. به خاطر همین من به همه اگر یه دونه چیز بخوام بگم اینه که سنسورتون رو دقیق تنظیم کنین. سنسورتون یعنی ایموشنتون. آگاه باشین به اینکه شما چه چیزی رو دارین احساسی تجربه میکنید. درسته؟ بله. یعنی احساساتتون رو لیبل کنین. یعنی وقتی اومدی نشستی پیش من گفتی دکتر کیمیا من این مشکل دارم، بعد من برگشتم به تو گفتم که چه احساسی داری؟ 3 ساعت برای من نباید توضیح بدی. باید بدونی. باید اگزکتلی بگی کمی شیم دارم احساس میکنم، مثلا اگر کمی احساس شرم دارم میکنم، به همون لحظه از تو میپرسم اگر از 10 بخوای نمره بدی به احساس شرم تو چند بهش میدی؟ بعد تو برمیگردی مثلا میگی من از 10 9 دارم شرم احساس میکنم. بعد میگم خب کانتینیو. حالا من فالو اپ کوئسچن ها میپرسم، بعد میرسیم به اونجا دوباره پازت میکنم، میگم الان چه احساس داری؟ تو بدون اینکه یه ساعت فکر کنی باید رسیده باشه به اونجایی که بگی الان ترس. یعنی باید این ایموشنا انقدر کلیر لیبل داشته باشه که وقتی سراغت میاد ایمیدیتلی بدونی این اسمش چیه اون اسمش چیه. تو اگر جنسش ندونی که اسمش نمیدونی. تو باید جنس یه چیز بدونی right؟ و اگر جنسش بدونی اسمش میدونی. بعد من اونجا میگم خب این فریکونسیش اینه، این پیشنت من، این کلاینت من الان تو 100. بعد با توجه به اون میام به تو میگم که الان استپ بعدی چیه. اگر که مثلا تو خواسته باشی برسی به لاو یا برسی به والز، اون موقع اگر که تو جنس ایموشنت بدونی من ذره ذره تو رو میبرم بالا و وقتی رسیدی بالا دیگه پرت نمیشی پایین. درسته. یه چیزی هم که نقطه مشترک میبینم تو حرفای شما این که دکتر جو دیسپنزا توی چیزهایی که توضیح میده، تو مفاهیمی که توضیح میده، میگه که تو باید در طول روز هم بتونی اون احساس رو نگه داری، اون چیزی که میخوای رو تجربه کنی. چون اگه توی مقطع کوتاهی تو اون فرکانس باشی یعنی فقط یک پرش انجام دادی و برمیگردی اون پایین. این برمیگرده همون چیز که گفتم دفالت. باید دفالت طول روز بودن یعنی چی؟ یعنی که تایم زیاد. هر چیزی که ما تایم زیادی باش بگذرونیم اون میشه دفالت ما میشیم همون. دقیقاً ما اون کسی هستیم که ایموشن ما زیاد اونو داره اکسپریانس میکنه، نه اون کسی که دوست داریم باشه. ما اون چیزایی تجربه میکنیم که دیفالت، یعنی ما چیزهایی که تو استریت، ما هر استریتی باشیم حوادث اون استریت تجربه میکنیم. ساده. اگر من توی استریت هستم که همسایه های اونجا خیلی سر صدا میکنه، شلوغ میکنه، من فقط سر صدا شلوغی تجربه میکنم. اگر یه استریتی اگر یه جایی میخوام باشم که خیلی آرام باشه، باید برم مثلا، حالا اینجا تو کانادا ما میگیم ریورس ساید، مثلا خونه های ریورس ساید و اینا، لیک ساید و ریور ساید و اینا، باید برم یه خونه‌ای که مثلا اونجا باشه، کوزی باشه، صدایی نیاد اونجا. یه جمله از استر هیکس هست که خیلی هم معروفه، اینه که ما هر لحظه در حال فرستادن سیگنال هستیم. اینو شما از نگاه خودتون چجوری تعریف میکنین؟ خب ببین، یه شورت انسر داره یه لانگ انسر داره. اگر شورت بخوام بگم چرا ما هر لحظه سیگنال میفرستیم؟ چون ما دائم ایموشن داریم. سیگنال های برین ما
یه دونه فانکشنی از ایموشن و احساس ما هستش. خب چون ما دائم anyway یه کسی نیست بگه من همین الان هیچ ایموشنی ندارم. ما همیشه یه ایموشنی داریم، حالا کار ندارم که چی باشه، مثلا ترس باشه، خوشحالی باشه، چی باشه، بالاخره ما یه ایموشنی داریم. حتی ما یه ایموشنی داریم اگر اون برگردین کن رو نگاه بکنین، یا حالا کن رو دوباره اینجا براشون اینجاشو حالا در بیار، اگر کن رو نگاه بکنین ما حتی یه دونه ایموشنی داریم، نیوترالیتی. یعنی چی؟ خونسا بودن. خونسا بودن. یعنی چون من وقتی میگم که فریکونسی برین ما یا سیگنالی که از برین ما میاد بیرون یه دونه فانکشنی از ایموشن ما هست، یه کسی ممکنه بگه که خب نه من چرا یه جاهایی هست که هیچی ایموشن ندارم. همون هیچی ایموشن نداشتن هم خودش فریکونسی داره، اسمش هم نیوترالیتیه. فریکونسیش هم مثلا یه چیزی نزدیک 300 something، حالا خیلی دقیق هم نباشه ولی توی این رنجه. زمانهایی که هیچ ایموشن خاص نداریم هم اون خودش یه ایموشنیه، اسم اونم نیوترالیتیه. خب بعد چون که ما همیشه ایموشن داریم، پس ما همیشه داریم سیگنال میفرستیم، پس ما همیشه داریم توی یه استریتی زندگی میکنیم، ساده. همیشه ایموشن داشتن یعنی همیشه توی یکی از این استریت های این کون بودن. anyway ما خارج از این کون نیستیم، توی یکی از این طبقه ها هستیم، پس توی هر طبقه هم داریم یه سیگنال میفرستیم. make sense میکنه؟ حالا اگر بیشترم بخوام بگم، یه کمی کوچولوی از برین اینو رفت میدیم یک کمی به برین، تنها تایمی که ما سیگنال نمیفرستیم تایمی هست که ما خوابیم. چون زمانی که خواب هستیم تنها تایمی هست که برین completely quiet شده و ساکت شده و اکتیو نیست و کاری نمیکنه. به خاطر همین اون تنها تایمی هست که برین اکتیویتی نداره، و وقتی که برین اکتیویتی نداره ایموشن جنریت نمیشه، یعنی احساس جنریت نمیشه. حالا یه کسی ممکنه از من بپرسه که خب برین داره فکر ما پروسس میکنه، ایموشن ما کجا پروسس میشه؟ نپرسیدی از من. جالبه. کجا؟ ایموشن ما تو هارت ما پروسس میشه. خیلی ها فکر میکنن این برین ما که داره بزرگترین جاب برای ما تو زندگی انجام میده. این هارت ما. برین ما قلب ماست. اصلا برین ما نیست که زندگی ما کنترل میکنه همش. برین ما یه پارتی از اون کنترل لوپی هست که توی الکتریکال انجینیرینگ وقتی که کنترل سیستم رو من درس میدم، کنترل لوپ رو میگم، برین ما یه پارت از اونه. بقیهش برمیگرده به قسمت‌های دیگه. هارت یه نقش خیلی مهم اینجا داره. برین میاد تات پروسس، من یه دونه فورمول میگم اینجا، یه دونه ایکویشن میگم. زندگی ما اینجوری ساخته میشه. یه فکری میاد برای ما، اول اینو انگلیسی بگم چون اگر اول فارسی بگم قاطیش میکنم. هر repeated thought یه دونه ایموشن جنریت میکنه و هر یه دونه ایموشنی که جنریت میشه میاد بادی ما با توجه به اون ایموشن یه اکشن یا ریاکشن میده و هر اکشن و ریاکشنی هم که ما میکنیم میشه سورس اون چیزی که تو دنیای بیرون داریم اکسپریانس میکنیم. باز اگر اینو کانسیدر بکنی، حالا فارسیش بگم، هر فکری که ما خیلی تکرارش کرده باشیم باعث میشه که یه دونه ایموشن برای ما ایجاد بکنه. هر ایموشن باعث میشه که یه هورمونی توی برین ما که مچ با اون ایموشن باشه ریلیز بشه، آزاد بشه و اون هورمون که آزاد میشه، اون هورمون از برین میاد به سمت هارت. دیگه بقیه کار توی برین اتفاق نمیفته، دیگه بقیه پارت توی کار توی بقیه بدن ما اتفاق میفته. به خاطر همینه که میگم این برین ما نیست که همه کار رو انجام میده. قسمتی که خیلی مهمه برای ایموشن، بعد از اینی که هورمون ریلیز میشه دیگه از گردن میاد پایین، دیگه میاد توی قسمت هارت و هارت که دیگه اون پروسس اونجا رو انجام میده که چطوری با اون هورمونی که ریلیز شده خودش رو مچ بکنه، چجوری منیج بکنه و چجوری حالا اکشن ریاکشن ها با توجه به هم نوع هورمون و هم just amount of the hormone، یعنی چقدر باشه اون هورمون، چقدر باشه مچ میکنه. شما الان میگید که قلب خیلی کار مهم، شاید مهمترین کار رو داره تو بدن ما انجام میده. بله. و خیلی جاها ما میشنویم که بهمون میگن که به قلبتون برید ببینید قلبتون چی میگه، دلتون چی میگه. آفرین. یا به قلبتون نگاه بکنید. درسته، خب ما نمیتونیم به قلبمون نگاه بکنیم. بازم برمیگردم اینجا یه کمی ساینس رو خیلی بولتر میکنم. اینجا یه کمی
shout out to scientist people اینجا. مثلا اینجا اونجا میشه که تو اگر جنس ایموشنات بدونی، میدونی تو قلبت چه اتفاق میفته. برگرد به قلبت، این کلمه فارسی که تو میگی برو به قلبت، برگرد به قلبت، در اصل با بر نمیگردیم به قلب. تو قلبم که نمیتونیم بریم. کاری که باید بکنی ساینتیفیک مچ این چیزی که شما میگی اینه که ببین چه ایموشنی داری اکسپریانس میکنی، بعد تصمیم بگیر. چون ما تو قلبمون که نمیتونیم بریم، تو قلبمون هم که کار خاصی اتفاقی که اونجا نیست که ما بریم یه کمی ادجاستش بکنیم همونی بشه که ما پس چرا به ما این میگن؟ منظورشون چیه؟ منظورشون اینه که نگاه بکن ایموشنالی کجا وایسادی، یعنی تو کدوم استریت وایسادی. با توجه به اون لولای توی کون، هر چیزی که برگرد به قلبت، یعنی نگاه کن ایموشنت چیه. چون قلب مرکزش همون ایموشنه. ببین ایموشنت چیه. ایموشنت میشه ادرسی که الان وایسادی. اگر تو ادرسی که الان وایسادی اون چیزایی که تو میخوای نیست، مچ نیست، الان هیچ مگو جز سخن عشق مگو، هرچه جز این است بدن هیچ مگو. هیچ مگو سخن رنج مگو، جز سخن گنج مگو. هیچ مگو آن دم که تو را هیچ مگو آمده است، در هیچ نظر کن. هیچ مگو